باز بودن چشم سوم یا مدیوم بودن خیلی جذابه نه؟ ولی ترسناکه. فکر میکنی طاقتشو داری کنار من 10 نفر دیگرم ببینی؟ از جلوی من سایه ببینی که رد میشه، صدای پچ پچای مختلف دیوونت کنه. ولی اگه دوست داری بدونی که واقعا این چشم سوم مدیوم بودن میتونه چه کاری برات انجام بده، اگر قدرت کنترلش رو داشته باشی، جای خوبی اومدی. وقتتون بخیر، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و با توجه به کامنت های خیلی زیاد شما که برای ما گذاشته بودید، ویدیویی رو برای شما تهیه کردیم که اصلاً بهتون بگیم که این مدیوم بودنه یا باز بودن چشم سوم چی کار میتونه بکنه، چه کار مفیدی میتونه بکنه که انقدر ریسکای عجیب غریب رو باید پذیرفت، انقدر باید کنترلش کرد. انقدر همه کامنت گذاشته بودن که نه نگو، ترسناکه، نگو خطرناکه. بله، خیلی چیزا خطرناکه، خیلی چیزا ترسناکه، ولی آیا باعث خاص بودن نمیشه؟ باعث داشته هایی نمیشه؟ پس اگه میخواید بدونید که با مدیوم بودن یا باز بودن چشم سوم میتونید چی کار کنید، همین ویدیو میخوام براتون توضیح بدم. تشویقتون نمی کنم ولی جلوتون رو هم نمیگیرم. من اینجام تا براتون توضیح بدم تا آگاه بشید. آگاهی بزرگترین قدرت اولیه شماست. اما توی ویدیوهای قبلی براتون توضیح دادم که چه نشانه هایی وجود داره از اینکه آیا چشم سومتون باز هست یا مدیوم هستید و چی کار میتونید بکنید که چشم سوم باز بشه. گفتم هم راحت نیست، بچه بازی نیست، ویدیو رو بخوایم بگیریم و ادیتش بکنیم و نورای پشت رو درست کنیم نیست. خیلی پیچیده تر از این حرف هست. ولی براتون گفتم که چه چیزایی میتونه بهتون کمک کنه. اما اول بذارید براتون دوباره توضیح بدم که خود مدیوم و چشم سوم چیه. خیلی خلاصه، خیلی ساده. بله، تک تک شما هم میتونید اون رو درک کنید، بفهمید و اصلا هم پیچیده نخواهد بود. مدیوم بودن و باز بودن چشم سوم یعنی اینکه به دنیای متافیزیک بتونید وصل بشید. متافیزیک چیه؟ اینا همه فیزیکیه. اینا همه چیزای فیزیکیه. خب متافیزیک چیزایی که ما نمیبینیم ولی هستن. موجوداتی هستن که دیده نمیشن ولی وجود. کارهایی هستن که آدمای نرمال نمیتونن بکنن ولی اونایی که مدیوم هستن و چشم سومشون بازه انگار میتونن اون قدرت‌ها رو در دست داشته باشن. پس این خود مدیومه و البته مدیوم بودن ارتباط با دنیای مردگان، ارتباط با ارواح، ارتباط با موجودات دیگه. میتونن خوب باشن، میتونن بد باشن. شمایی که اصرار داری نه اجنه است، بله اجنه میتونه باشه ولی میتونه خوب باشه، میتونه بد باشه. تصمیم با شماست. زندگی در دستان شماست. آگاه شدن مهمترین چیز. اما الان بریم 21 کار خاص و ویژه‌ای که اگر بتونید کنترلش کنید، اگر بتونید مستر بشید، تو زمینش استاد بشید، اگر بتونید به جای دارک و تاریک نرید، میتونید از این 21 کار خفن استفاده کنید. آماده هستید؟ سابسکرایب چنل، لایک ویدیو، بریم شروع کنیم این 21 رو. شماره 1، چشم سوم وقتی که باز باشه شما کنترلی روی خودآگاه و ناخودآگاه دارید. مثل چی میمونه؟ خودآگاه ما کارهایی که انجام میدیم هست. الان من که با شما صحبت میکنم، عینکم رو که بر میدارم تا منو ببینید، میذارم تا اینکه نور من رو کور نکنه. اینا همه خودآگاهی که من براتون انجام میدم. ما میتونیم توی این دنیای فیزیکی انجامش بدیم. ولی ناخودآگاه مثل چی میمونه؟ ناخودآگاه مثل همین خواب دیدنمون میمونه. و همونطور که خیلیاتون میدونید و قرار هست بعداً توی ویدیوی نزدیکی در مورد رویابینی و خواب باهاتون صحبت کنم، حتی شیفت کردن، بدونید که میتونید روی خوابها کنترل داشته باشید. ماجرای خواب دیدن اینه که درسته که مغز باید این فعالیت رو انجام بده تا خستگی از جسم بیرون بره و مغز ما منفجر نشه، از افکار، از انرژی ها و از این چیزا از کار نیفته. ولی خود خواب دیدنه یه ماجرای دیگه ای هم داره. خیلی ها بر این باورن خوابی که ما میبینیم یا دنیای موازی هست. ما وقتی میخوابیم توی اون دنیا بیدار میشیم، شروع فعالیت میکنیم، وقتی بیدار میشیم توی اون دنیا خاموش میشیم. یا خیلی ها معتقد هستن که روح ما سر جاش نمیمونه، چیزی نیست که وصل باشه به جسم ما، نسبت بهش ارق داره، برمیگرده بهش.
بهش تا زمانی که جسممون زنده است. ولی میگن وقتی ما میخوابیم روح جدا میشه و شروع میکنه به رفتن. حالا اون بخش ناخودآگاه است و اگر شما بتونید ناخودآگاه خودتون رو کنترل کنید، انگار میتونید روحتون رو به جایی که میخواید بفرستید، به بعدی که میخواید بفرستید. میتونید بفرستیدش به دنیای موازی، میتونید بفرستیدش به نقطه دیگری، نه فقط توی این کره خاکی، به جای متفاوتی، جایی که شاید موجودات دیگری هستن، انرژی های دیگری هستن، یا اجنه هست یا موضوع دیگری هست که میشه بهش دست پیدا کرد. پس شماره 1 کنترل داشتن روی خودآگاه و ناخودآگاه هست و این که شما میتونید روح خودتون رو کنترل کنید، کجا بره، چه کار بکنه و چه اطلاعاتی رو به دست شما برسونه. در همین شماره 1 بعد معنوی هم دیده شده. مثل چه آدمایی؟ آدمایی که دوست دارن در زمینه خودشناسی، مذهب یا رسیدن به آفریدگار خودشون قدم‌های سریعتری از بقیه طی کنن. فازشون فاز معنویه. بله، این چشم سوم، این مدیوم بودن میتونه این رو به شما کمک کنه. شما بتونید برسید به اون نوری که همیشه دوست داشتید بهش نزدیک بشید. شماره 2 تلپاتی هست. تلپاتی رو خیلی از شما میشناسید. چطوری؟ مثلا توی خانواده‌تون یا بین دوستاتون شده که یک حرفی رو شما میزنید، همون لحظه دوستتون هم میگه و بهش میگید ای بابا عین هم گفتیم، تیپیکال آس، عین هم دیگه گفتیم. ولی اون تلپاتیه. اون یه چیز نرمال و تیپیکال نیست. ذهن شما، ارتعاش فکر شما و انرژی های شما انگار هم سطح هم هستن. یا یکی از شما 2 نفر مدیوم هستید، یا حداقل میخواد انرژیتون این رو بهتون نشون بده که بابا من انقدر دارم حرفای بقیه رو همزمان میگم، یعنی تو انرژی داری، یعنی تو میتونی تلپاتی داشته باشی. حالا تلپاتی چرا میتونه کمک کنه؟ به خاطر اینکه ارتباط فکری با هر کسی که دوست دارید رو به شما میده. البته که فکر و ذهن اون آدم باید هم ارتعاش شما باشه، ولی باز هم تصور کنید بتونید فکر یک نفر رو بدونید یا با هم هماهنگ باشید. چه کارهای بزرگی که نمیشه از این طریق انجام داد، مگه نه؟ شماره 3 خیلی قشنگه. شماره 3 که از اون چیزاییه که هر روز میبینیمش، برای خیلی از ماها اتفاق میفته و خیلی چیز جذابیه در تمامی زمینه ها. آفرین، قانون جذب. شما اگر مدیوم باشه یا چشم سومت باز باشه، یک راه درستی رو در انرژی ها پیدا میکنی، یک معادله درستی رو از انرژی ها میچینه همون چشم سوم و انرژیت برات که میتونی جذب رو واقعاً پیاده سازی کنی. فکر نکنید قانون جذب شوخیه ها. اگر شوخی بود اینقدر آدم راجع بهش صحبت نمیکرد. اینقدر فرکانس های متفاوتی از موزیک و یا موسیقی وجود نداشت که بخواد شما رو جذب کنه. بله، خیلی از خواننده های بزرگ میدونستید که بک وکالشون و پشت صدا و پشت موزیکاشون از فرکانس های جذب استفاده میکنن. فکر میکنید برای چه موقعی ما قفلی میزنیم روی آهنگ؟ اونا میدونن ولی ما نمیدونیم، ولی شما الان میدونید. جذب هر چیزی، جذب پول، جذب آدما، جذب چیزایی که دوست داری، جاهایی که میخوای بری. شما با چشم سومی که داری اگه بتونی کنترلش کنی، هر آنچه که میخوای رو به دست میاری. بعضی از آدما دیدید تو این پیجای اینستاگرامی هم اتفاقا زیاده. خیلی یه لحظه از روش رد میشید، شاید اون آدم داره راستش رو میگه. من خواستم از چند سال قبل و الان رسیدم به چیزی که میخوام. تلاش کرده، بله، قدم برداشته 100%، ولی قانون جذب رو باور کرده و چیزی که میتونه به باورهای شما در مورد قانون جذب کمک کنه همین چشم سوم خواهد بود. شماره 4 نزدیک به شماره 3 برای همین شماره 4 این که اتفاقها زودتر از چیزی که باید رخ بده. مثلا شما یه خریدی انجام میدین، این خریده به شما گفتن که 2 ماه بعد میرسه. به خاطر اینکه شما مدیوم هستی، به خاطر اینکه چشم سومت بازه، سریعتر اتفاق میفته. شما میری فال تاروت میگیری، به شما میگن برگشت معشوق شما در 3 سال بعد اتفاق میفته. به خاطر اینکه چشم سومت بازه یا انرژی هایی داری، کلن شاید 3 هفته بعد اتفاق میفته. پس شما میتونی وقایع رو بیاری جلوتر.
یا به طور مثال خیلی از عزیزان و اطرافیانی که از زندگی شما رفتن و مهاجرت کردن به کشور دیگه، خب اونا رفتن اپلای کردن برای این مهاجرته. یه سریا 13-14 سال موندن هنوز جواب نگرفتن، یه سریا هستن 2 ماه اول جواب گرفتن. چطوری؟ اون آدم کیسش همون بوده، راهش همون بوده، وکیلش همون بوده، کشورش همون بوده. چطور شده؟ انرژی ها رو نادیده نگیرید. باعث میشه که اتفاقها خیلی خیلی زودتر برای شما رخ بده. کاری که میخواید رو به شما نزدیک میکنه، درست بعد از جذب دیگه. کوتاه کردن زمانه، ولی این زمان خیلی مهمه. یعنی ما توی این زندگی و لایفی که داریم زمان رو نباید از دست بدیم. به خاطر همین چشم سوم انقدر طرفدار داره. به خاطر همینه که باز کردنش سخته، داشتن و نگه داشتنش به طور سالم و ثابتی سخته، ولی انقدر میتونه مفید باشه. شماره 5 خیلی جذابه به خاطر اینکه شما اونو تو زندگی خیلیا دیدید، در موردشون خیلی کتاب خوندید و اسمش هست پیشگویی و آینده بینی. نه اینکه فقط یه جا بشینین و بتونین آینده رو ببینید، نه فقط این نیست. میتونید وقایع رو در خواب ببینید، میتونه به شما الهام بشه، میتونه مثل یک صحنه دژاوو و تکراری باشه که اون رو میبینید، یا میتونه توسط وسایلی باشه. مثلا چه وسایلی؟ فال تاروت باشه، میتونه فال قهوه باشه. شما اگر مدیوم باشی و چشم سوم داشته باشی هست که انرژی رو از این لوازم و وسایل میگیری و مثل جادوگرا یا آینده بین هایی که توی مصر بودن هزاران سال قبل، توی یونان بودن هزاران سال قبل، آدم های قدیمی که در موردشون میخونید، حالا نه خیلی قدیمی، نوستراداموس خودمون، الان بعضیاتون میگین نه این آدم کلاهبرداره، بهتره بیشتر راجبش بخونید چون بعضی از حرفایی بوده که جدی اتفاق افتاده. یا مثل پیشگویان دیگری که تونستن این ارتباط رو بگیرن به خاطر اینکه اونها چشم سومشون باز بوده. آینده بهتری که میشه درست کرد با دونستن وقایع آتی. یعنی شما محتمل ترین اتفاق رو تصور کنید که میبینید، درکش میکنید و راهی رو انتخاب میکنید که به اونجا نرید. وقتی بعدن رو ببینید که کلاهبرداری اتفاق میفته، خب حواستون هست، حواستون جمع، پس زندگیتون رو میتونه جمع کنه. یا اونایی هستن که میگن من حس ششم خیلی قوی دارم. بله خود شما کسی هستی که با این چشم سومه داری بدون اینکه بدونی، یا با این مدیوم بودنه بدون اینکه اطلاع داشته باشی، برای خودت زندگی رو پیش میبری. ولی تصور کن بتونی کامل کنترلش کنی، چه ها که نمیتونی ببینی و چه کارهایی که نمیتونی انجام بدی. شماره 6 برای شما عزیزان شاید خیلی عجیب باشه، ولی بهش فکر کنید که خیلی از آدم‌هایی که فیلم‌هایی رو در این زمینه درست کردن حتما بوده چیزکی که مردم گفتن چیزها، نه مثل تکون دادن اشیا. خیلی ها هستن که به شما میگن من فکر کنم یه تایمی انقدر به فلان وسیله نگاه کردم که افتاد. انرژی که شما میتونی متمرکز کنی از این مدیوم بودنه، از این چشم سومه، روی اشیا و اونها رو تکون بدی. خیلی ها میگن ما تونستیم در رو ببندیم، بقیه بهشون میخندن. خیلی ها میگن ما تونستیم مثلا شمع رو خاموش کنیم، بقیه میخندن. اگر این موضوع خنده داره، پس چرا یه سری مدارسی هستن در اروپا، مدارس جادوگری هستن که واقعا این موضوع رو دارن یاد میدن برای اینکه بچه‌هایی رو از کوچیکی تعلیم بدن تا این چشم سومه، تا این قدرت ماورایی رو بتونن به دست بیارن. پس چیزی هست که انقدر موضوعات متفاوت ازش درست شده. کمی بهتره در این زمینه تمرکز کنی، شاید خودتو به نقطه‌ای برسی که بتونی وسایل و چیزهایی رو جابجا کنی و این جابجایی اولین کاری هست که میتونی. یک چیز کوچیکو جابجا کردن اولین تمرکزه، بعدش ببین چه اتفاقایی میتونه بیفته اگر این راه ادامه داده بشه. شماره 7 تسلط روی افکار و باورهای دیگران است. ما اینو توی خیلی از کشورهایی که دیکتاتوری بودن یا دیکتاتوری شدن یا رهبران عجیب و غریبی که بزرگ بودن و انقلابی بودن در گذشته دیدیم. انگار میگن طرف مهره مار داره، دیدید؟ میگن همه به حرفش گوش، چطور ممکنه؟ همه رو خام خودش میکنه. یه نفر دیدید از 200 نفر کلاهبرداری میکنه، بار و بونه رو میبنده میره؟ به خاطر اینکه اون آدم از چشم سومش داره استفاده میکنه و ذهن دیگران رو کنترل میکنه.
شده مثلا یه جایی برید با یه نفری حرف بزنید، اصلا میخواستید بهش بتوپید، میخواستید باهاش دعوا کنید، میخواستید یقش کنید بزنیدش، ولی یه دفعه همه چیز عوض شده. یه دفعه شما بهش گفتید که قربونت برم و خداحافظی کردید رفتید. بعد که به خودتون اومدید ای بابا طرف چیکار کرد؟ طرف شما رو مسختون کرد. طرف از قدرتاش استفاده کرده و کاری رو کرده که دوست داشته. بنابراین چشم سومش یا فعال بوده یا مدیوم بوده یا میدونسته چطور از انرژیش باید استفاده کنه. شماره 8 جدای از این که فکر آدم‌ها رو میتونید کنترل کنید، توی رویا و خواب بقیه هم رفتن هست. یه موقعی دیدید یه آدمی اذیتتون کرده و شما انقدر ناراحت هستید چون لحظه عصبانیت و تنفر و کینه یکی از قوی ترین انرژی هاست. شما خیلی ناراحت بودید و بعد از یه مدتی که اون آدم دوباره با شما دوست شده و آشتی کردین و اومده سمتتون، بهتون گفته که من هر شب خواب تو رو میدیدم، یه جا گریه میکردی، یه جا داد میزدی و شما اونجاست که بهش میگید که بله من عصبانی بودم. اون نقطه بوده که شما داشتید خواب طرف رو کنترل میکردید، چون روی احساسات خودتون توی خشم تونستید اون کنترل رو پیدا کنید، چون شما بخشی از چشم سومتون یا اکتیوه یا انرژی مدیوم بودن رو دارید. به خاطر همین هست که میتونه به شما کمک کنه به خواب آدم دیگری برید یا توی رویا بتونید ازش چیزی رو بخواید یا بتونید کنترلی داشته باشید روی ناخودآگاه یه نفر دیگه، نه فقط خودتون بلکه یک آدم دیگه. این کجا میتونه خیلی مهم باشه؟ تصور کنید یه عزیزی دور از شما باشه، دور از همه ما باشه، یک عزیزی توی کما باشه و شما میتونید با ناخودآگاه اون ارتباط برقرار کنید، بلکه هم که بتونید شوکی وارد کنید به اون ناخودآگاه تا خودآگاه از اون کما بیرون بیاد. شماره 9 رو خیلی از شما عزیزان دوست دارید و خیلی ها هم به دنبالش هستن. شماره 9 ذهن خانی بقیه هست. اینکه اگر شما تمرکز کنید، همه شما دوست دارید بدونید نیت آدما، تفکر آدما، ذهنیت آدما در مورد خود شما، در مورد کاری که میخوان انجام بدن، نه فقط در ابعاد کوچیکی، نه فقط بین دوستان. تصور کنید آدمای بزرگ، رهبر یک کشوری یا فردی که توی یک جامعه، توی یک اجتماعی تاثیر خیلی مهمی میگذاره. تصور کنید که بشه ذهن اون آدم رو خوند، بشه قدم بعدیش رو شناخت، بشه فهمید گام بعدیش کجا هست، چون میتونه این موضوع به خودتون یا یه سری آدم دیگه کمک کنه. پس این ذهن خانی دیگران میتونه یا فهمیدن تفکرات دیگران هم میتونه شماره 9 باشه. شماره 10 یکی از اوناییه که ترسناکه ولی خیلی اتفاق افتاده به خاطر اینکه ما کنترل درستی، تمرین درستی برای این مدیوم بودن یا داشتن چشم سوم و باز بودنش نداشتیم. ارتباط با ارواح هست و اصلا اوایلی که در مورد مدیوم شما متوجه میشید که آدم مدیومه، میگن طرف با روح و جن ارتباط داره. فقط اون نیست، ولی یکی از چیزهای خیلی مهم هست. یک مدیوم میتونه که بر روی ارواح ارتباط بگیره، با اونها کانکت بشه و حتی از اون ارواح استفاده کنه تا اینکه بهش خبری رو بدن، خبری رو از اون ور بیارن یا چیزی رو مثل اطلاعاتی از چیزی که مربوط به گذشته است بهشون بدن، که البته توی ویدئویی که مربوط به جادوگری و کتاب جادو بود، بدترین کتاب جادو بود، براتون توضیح دادم. ارتباط با موجودات دیگر یا ارتباط با ارواح میتونه خیلی توی این زمینه هم کمک کنه. شماره 11 دقیقاً ربطی به همین شماره 10 داره. پیدا کردن چیزای با ارزش. نه تنها شما میتونید با ارواح کانکت بشید، با موجوداتی کانکت بشید که جای چیزای با ارزش رو به شما بگن، اونی که چشم سومش کامل فعاله و روش کنترل داره نیازی به وسایل گنجیاب نداره، خودش میتونه چیز با ارزش رو پیدا کنه. شما فکر کردید این همه آدم به طور تصادفی رفتن عتیقه پیدا کردن، گنج پیدا کردن، مثلا حدس زدن و یهویی رفتن اونجا، یا همیشه یه آدمی بوده اطلاعی بهشون داده خب از کجا آمده این آدمه، یا روح بوده یا جن بوده یا از یه دنیای ماورایی بوده دیگه، یا اینکه اون آدمه تونسته با جذب و جلب انرژی ها بفهمه که یک گنجینه‌ای، یک گنج با ارزشی، یک شیئی میتونه کجا باشه. حتی یه سریا هستن که به بقیه کمک میکنن گمشده‌ای رو پیدا کنن.
نه فقط فالگیرها، بلکه آدم‌هایی هستن که چشم سومشون بازه و شما میگید من فلان وسیله رو گم کردم، کجاست که میتونم پیداش کنم؟ اون آدم بهتون میگه، تاریخش رو میگه که گم شده، جاش رو میگه، چطور بهش میرسید یا نمیرسید رو برای شما میتونه توضیح بده. شماره 12 دیدن شفافیت ذهنی بقیه است. یا حالا فقط ذهنخوانی نیست مثل شماره قبلی که بهتون گفتم. فقط نمیرید ذهن بقیه رو بخونید. میتونید در شفافیت کامل متوجه بشید که آدم‌ها چه انرژی دارن. مثلا شما میتونید خودتون بعد از مدتی که کنترل کردن این انرژی ها رو دارید به بقیه هم گایدنس و راهنمایی بدید که اونها هم به اون روشنی و شفافیت برسن. یعنی چیزی که توی ذهنشون یک ابر خاکستری هست که جلوی دید درست رو گرفته، شما میتونید کمک کنید اون بره کنار، خود اصلیش رو بهش نشون بدید یا روش تاثیر بگذارید تا اون هم چشم سومش باز بشه. برای همین هست که حتما شما احتیاج به یک استادی دارید، حتما احتیاج دارید یک نفری به شما راهنمایی بده، چون خیلی راحت تره براش. اون دقیقاً میبینه که گره کجاست، اونجایی که شما نتونستید هنوز آزاد کنید ذهنتون رو کجا میتونه باشه. شماره 13 مربوط به هیلرها هست، درمانگرها هست. نه فقط بتونید یک بیماری رو درمان کنید، بلکه بتونید یک مریضی رو متوجه بشید. خیلی از زمانها هست آدم‌ها میرن انواع و اقسام آزمایش‌ها رو میدن، بهترین دکترها میرن، هر چقدر روی این آدم‌ها آزمایش میشه و تکرار میشه، بازم نمیفهمن مشکل چیه. حالا این چشم سوم و این انرژی، کسی که دارای این انرژیه، میتونه کمک کنه که بفهمن مشکل و مریضی طرف چیه. جدای از اون میتونه توی مسیر درمان کردن کمک کنه. یعنی میتونه باعث شفا دادن بشه، باعث التیام دادن بشه. آدمایی هستن دستشون رو میذارن رو سر یک نفر، اون آدم آروم آروم میشه. دیگه نه فکریه، نه خودخوری داره، نه استرس داره، دست درد داره، پا درد داره، فقط دستان شفابخش خودش رو روی اون نقطه میگذاره، چون انرژیش رو متمرکز کرده روی دستانش، روی اون قضیه، تا بتونه باعث التیام بشه. پس نه تنها پیدا کردن نقطه مریضی، بلکه درست کردن مشکلات و بیماری ها هم میتونه باشه. شماره 14 برای خیلی از شما خیلی ساده است، برای خیلی از آدم ها خیلی دشواره. پیدا کردن هدف زندگی. هدف چیه؟ اینکه چه چیزی رو باید بهش برسید. قرار بوده رسالت زندگی شما چه چیزی باشه. قرار بوده شما از این آفرینشی که براتون اتفاق افتاده، زندگی که به شما داده شده، قرار بوده به کدوم نقطه برسید. و این چشم سومه باعث میشه شما بدون اینکه وقت رو هدرش بدید، سریع بتونید هدف زندگی خودتون رو پیدا کنید. مثل بچه‌هایی که از همون 3 یا 4 سالگی رفتن توی خط هنر، رفتن هنرپیشه شدن. مثل آدم هایی که از همون ابتدا تونستن انرژیشون رو مثل نوابغ موسیقی روی موسیقی بگذارن. بنابراین اون انرژی توشون بوده، اونها فقط متمرکزش کردن. پس شما میتونید هدف رو پیدا کنید، هدفی که باعث میشه به زندگیتون، به ذهنیاتتون و کلاً به خواسته هاتون یک باوری رو و یک انرژی رو وارد کنید. شماره 15 درک و فهم همه چیز و اینکه آدم‌ها هم میتونن خیلی راحت به شما اعتماد کنن. منظور این هست که یه موقع یه اتفاقایی میفته، بقیه نمیتونن درکش کنن و برای همیشه یا یک فوبیا و ترس میشه، یا یک نگرانی بزرگ میشه، یا یک نقطه‌ای در روحشون، در ذهنشون میمونه که باعث میشه هیچ وقت نتونن پیشرفت کنن. ولی اگر شما چشم سومتون باز باشه و بتونید کنترلش کنید، وقایعی که رخ میدن رو کنار میذارید. مثلا دیدید آدم‌هایی که تصادفی براشون رخ میده، اصلاً قطع نخواه میشن، ولی زندگی رو ادامه میدن، چیزی اونها رو متوقف نمیکنه. به یک درکی رسیدن، به یک انرژی و باوری رسیدن که اون حادثه رو خودش بخشی از زندگیشون میدونن. بعد از اون رشد میکنن، بزرگ میشن، به جای بزرگی میرسن. و مهمتر از همه اینه که دیگران خیلی راحت میتونن بهتون اعتماد کنن. دیدید یه سری از آدما هستن چقدر راحت میشه باهاشون حرف زد. یعنی وقتی کنارشون هستید، شروع میکنید به حرف زدن باهاش، هر آنچه که هست رو میگید. البته مراقب باشید، شاید اون آدمه داره سوء استفاده میکنه، ولی خیلی راحت میشه بهش اعتماد کرد. خب اگه شما چشم سومتون باز بشه، دقیقاً همین اتفاق میفته. دیگران راحت با شما گرم میگیرن، راحت با شما رازهاشون رو و حرفهاشون رو بازگو میکنن. شماره 16 قدرت و نفوذ کلام شماست در بدترین شرایط.
در بهترین شرایط که همه چیز گل و بلبله، خب ایرادی نداره، شما یه حرفی میزنین و بقیه میگن چشم، هر چی شما بگید درسته. ولی یه سری شرایط هست که خیلی بغرنجه، خیلی اتفاق و سانحه و حادثه عجیبی هست. مثلا حین زلزله هست، حین جنگ هست، حین سیل هست، وقایعی که شاید خیلی عجیب باشن ولی خیلی اتفاق میفتن. همین حالا در همین روزهایی که در اون هستیم همه جا در حال وقوع سیل هست و در اون زمان حرف شما میتونه خیلی تاثیرگذار باشه روی آدم ها. اگه بهش بگید نرو فلان جا، نمیره و اون اتفاق براش نمیفته. اگر بهش بگید نترس، اون نمیترسه. یعنی انگار ارتعاش خودتون رو سریع توی ذهن اون آدم وارد کردید. اون آدم شجاع شده، عاقل شده، یه کار اشتباهی رو نکرده یا کاری کرده که خودش رو بقیه رو نجات داده. این اون انرژیه که شما وارد کردید، تونستید کنترل کنید چیزی رو که در سخت‌ترین شرایط ممکنه بوده. شماره 17 دیدن نشانه ها و ساین ها و سمبل ها هست. هر کسی اونها رو نمیبینه. نشانه ها مثل چی؟ مثل این که شما یک عدد رو جای خاصی میبینید که البته در ویدئوی اعداد زوج برای شما گفتید. اون عدده رو میتونید بهش باور پیدا کنید و از قدرتش استفاده کنید. یا نشانه ها رو میگیرید و یک چیزی رو برنده میشید. مثلا توی قرعه کشی، مثلا یک کاری رو انجام میدید، کار شما میگیره، شما نشانه ها رو دیدید، راه رو پیدا کردید. پیدا کردن راه خیلی مهمه، چون بالاخره آدم میخواد به آرامش و رفاه برسه، بالاخره میخواد به خواسته و رویا برسه و شما کسی هستید که میتونید زودتر از بقیه این نشانه ها رو کشف کنید، بفهمید و پیاده سازی کنید. شماره 18 شاید خیلی ساده باشه ولی دیدید بعضیا تا سن 50-60 سالگی بارها نمیتونن بهش برسن. موفقیت توی کار، توی تحصیل، توی ازدواج، توی داشتن دوست، توی نگه داشتن پول، توی هر چیزی. اگر شما چشم سومتون باز باشه میتونید ازدواج خوب داشته باشید، ارتباط خوب داشته باشید، شغل شما موفقیت آمیز هست. همه این پیوندهایی که یک واحد کلی هستن میتونن در جهت نور و روشنی باشن، در جهت تکمیل شدن و موفق شدن هست. بعضی از آدم‌ها هر کار که میکنن موفق نمیشن، چون تنها کافی هست انرژی هاشون رو جمع کنن یا تمرکز کنن بر روی این چشم سومشون. اگر کار کنن بعد از مدت‌ها شکست مسیر تبدیل به موفقیت میشه. شماره 19 رو ما خیلیامون دیدیم و خیلی عجیبه. خونسرد بودن و آرامشی که یه سری از آدما در هر شرایطی دارن. اتفاق بسیار ناراحت کننده‌ای میفته ولی طرف لبخند میزنه و اصلاً از چیزی ناراحت نمیشه. کنترل کاملی روی ناراحتی ها، عصبانیت ها و روی انرژی هاش داره. همه اینها انرژی دیگه. نه زیاد این آدم رو از خود بی خود میبینیم بازم خونسرده، نه اینقدر عصبانی میبینیم که بخواد بلایی سر خودش رو بقیه بیاره. این آدم یا شما اگر چشم سومتون فعال باشه میتونید این رو کنترل کنید و این کنترل کردنه باعث خیلی از چیزای خوب هست، به خاطر اینکه اشتباه ترین تصمیمات ما در نقطه عصبانیت بوده یا از سر لجبازی بوده. ولی اگر شما بتونید این انرژی رو داشته باشید دیگه به اونجا نمیرسید. میتونید همه رو گام به گام و پله به پله معین کنید، نگه دارید و حفظ کنید. شماره 20 یه چیزیه که شاید همه شما نه بتونید تحملش کنید، نه اصلا دوست داشته باشید، ولی هست و شاید به کار بیاد ولی اذیت کننده است. حس کردن همه انرژی ها. اگه آدما خوب باشن و شما انرژیشون رو حس کنید، خب خیلی خوش میگذره. شما از همه انرژی های اونها بهره میبرید، احساس بسیار خوبی دارید و همه چیز نورانی و زیباست. ولی اگر آدم‌ها غمگین باشن، شما دقیقاً درد اونها رو متوجه میشید. اگر عصبانی باشن، شما همون عصبانیت و نفرت رو خواهید داشت و انگار انرژی اونها به شما هم میرسه. برای همین هست که خیلی مهمه چطور بتونید کنترل کنید چشم سوم رو. در غیر این صورت شاید از عصبانیت یکی دیگه یه دفعه شما کاری رو انجام بدید که نباید. اصلا شما عصبانی نبودید اون روز، اون آدم بوده که عصبانی بوده، ولی باعث شده که شما یک خطا و اشتباهی داشته باشید. و شماره 21 قدرت شانس بالا. شانس و بخت و اقبالی که میتونید داشته باشید در هر زمینه‌ای برای شما خواهد بود. بدونید کنترل کردن این انرژی ها اصلاً کار ساده ای نیست
و بعد ترسناک از تمامی 21 موردی که به شما گفتم وجود داره. اینکه شما همیشه خونسرد باشید، شاید فرد عاطفی ناراحت بشه. اینکه مدام بخواید روی ذهن دیگران تاثیر بگذارید، همیشه شاید خسته باشید. اینکه همه انرژی ها رو دریافت کنید، شاید اصلا خودتون رو فراموش کنید. و اینکه مثلا توی جمع دوستانتون نشستید و همه دارن میگن میخندن، ولی شما نمیتونید بگید و بخندید، چون 2 سایه سیاه بلند اون ته وایسادن، از اون ته اشاره میزنن که بیا کارت داریم، بیا کارت داریم. بنابراین چیز ساده ای نیست، نمیشه به سادگی کنترلش کرد. حتما باید بدونید که چطور ازش استفاده کنید. ولی اگر این کار رو بکنید، یعنی استفاده درست، کنترل درست، بدونید همه جنبه های اون میشه جنبه مثبت. حتی اون سایه سیاهایی که اشاره میزنن به شما رو میتونید کنترل کنید که اون لحظه اونجا نباشن، چون قدرتش رو داشتید. ولی اگر آماتور باشید، اگر نتونید، دیوانگی اولین اتفاقیه که برای شما میتونه رخ بده. حالا جسارتش رو اصلاً داری که بخوای بری تو این مسیر، چون خودت کامنت گذاشته بودی که خیلی از نشانه ها رو دارم. حالا میتونی وارد این مسیر بشی، میتونی لحظه‌ای که از خواب بیدار میشی دور و برت با اینکه تنهایی موجودات دیگری رو ببینی. وقتی ترسیدی صداها قطع نشن، وقتی ترسیدی موجوداتی اونجا باشن که بهت قهقهه میزنن ولی نتونستی کنترل کنی. اصلاً ارزشش رو داره، واقعاً این چیزها ارزشش رو داره که از زندگی نرمال دور بشی. انتخاب مثل همیشه با خودتون است. توی کامنت حتما برای ما خوب و بد نظری که دارید بگید، چون اینا واقعیاته، پذیرشش با شماست.